سلام دوستان، عطیه میرخانی هستم، مؤسسه آموزشگاه زبان انگلیسی اویدرنرز. در این ویدیو به قسمت 5 مطالعه کتاب دیسکاور کانادا رسیدیم. در این ویدیو سعی داریم که قسمت آخر کانادا's هیستوری یا تاریخ کانادا رو با هم بخونیم، یه سری تست بزنیم تا خودمون رو برای ویدیوهای بعدی یا همون مادرن کانادا آماده کنیم. لطفاً با لایک و سابسکرایب کردن در چنل ما هم از ما حمایت کنید، هم ویدیوهای ما رو از دست ندید. ممنونم. با من همراه باشید. رسیدیم به قسمت 5 کتاب دیسکاور کانادا. همونطور که روال سایر ویدیوهای ما هم هست، اول تست های دفعه پیش رو کار میکنیم. البته تست هایی که این دفعه کار میکنیم کلا از هیستوری آف کانادا هست. ممکنه هنوز بعضی از مطالب کاور نشده باشن، ولی اشکال نداره، شما گوشتون بهشون آشنا میشه. خب میریم تست اول. Who among the following collaborated to ensure the American invasion of 1812 was defeated? Major General Sir Brock Isaac and Chief Tecumseh یا تکومسه، حالا امیدوارم درست تلفظ کرده باشمش. During the D-Day invasion of Western Europe in 1944, 15,000 Canadian troops stormed and grabbed a certain beach from the German army. Which was it? یادتون نره در زمان حمله دیده کانادایی ها از دست آلمان ها یک بیچی رو گرفتن. این بیچ هست به نام یونو بیچ یا هونو بیچ یا جونو بیچ، حالا هونو بیچ بهتر تلفظ میشه. این دوتا رو با هم ربط بشین: دیده اینویژن از دست آلمان ها، یونو بیچ. What was the main reason why British Columbia joined Canada in 1871? علت اصلی این که بریتیش کلمبیا BC به کانادا اضافه شد، ملحق شد چی بود؟ Ottawa had promised to construct a railway to the west coast. بهشون قول داد که براشون یه ریل آهنی درست میکنه، راه آهن درست میکنه. In what year did the name Canada began appearing on the map? این قسمت سوال پوشیده شده. در سال 1550 1550s. اون اس یعنی دهه 1550. پس اولین باری که اسم کانادا روی صفحه در واقع نقشه آمد در دهه 1550 بود. In regards to Canada, which of the following statements is not true about the Second World War? شاید Second World War هنوز نخوندیم، اشکال نداره، فقط بدونین که more than 1 million Canadians were killed during the Second World War. بیشتر از 1 میلیون نفر نبودن، تعدادشون کمتر بوده. حالا میخونیم متوجه میشیم. Who among the following collaborated to ensure the American invasion of 1812 was defeated? یعنی توی اینها چه کسی میخواست مطمئن بشه که حمله‌ای که آمریکایی ها انجام دادن در سال 1812، حمله که به آمریکایی انجام شد در سال 1812، این حمله مطمئن بشن که با شکست مواجه میشه؟ میجر جنرال سر براک آیزک و چیف تکامسه. Who was the first prime minister of Canada? اینو حتما حفظ کنید. اولین نخست وزیر کانادا کی بوده؟ سر الکساندر جان مکدونالد. مکدونالد یادتون بیاد، سر الکساندر جان مکدونالد. اینو حتما حفظ کنید. What nickname was given to the 3,000 nurses who served in the Royal Canadian Army Corps? به eun پرستارهایی که در Royal Canadian Army Corps کار میکردن میگفتن Bluebirds. The Bluebirds. In what ancient war did 7,000 Canadians volunteer and 260 die as a result? اینو فقط یادتون باشه که کانادا در جنگ بور وار شرکت کرد. این جنگ بور وار در ساوت افریقا بود و کانادایی ها در اون شرکت خیلی فعالی داشتن. این یادتون باشه. حالا اینکه چند نفر فوت کردن خیلی مهم نیست. Certain black Nova Scotians who were allocated poor land moved on in 1792 to establish a new British colony known as Freetown, Sierra Leone. یه سری از سیاه‌پوستایی که اهل نووا اسکوشیا بودن بهشون زمین‌های خیلی بد کیفیتی رو داده بودن، تصمیم گرفتن که برن به سمت کلونی بریتانیا و برای خودشون شهری درست کنن که با اون میگن فریتاون، سیرا لیون. During the fight for Canada War, the War of 1812, the Americans burned down Parliament buildings located in New York. In response, what did Canadians and British do?
در زمانی که میخواستن سر کانادا داشتن جنگ میکردن، یعنی جنگ سال 1812، آمریکایی‌ها اومدن ساختمان‌های پارلمان کانادا رو آتش زدن و در جواب هم این کانادایی‌ها چیکار کردن؟ They torched in White House in Washington DC as well as other public structures in Washington DC. تورچ کردن یعنی اونام رفتن سوزوندن و داغون کردن White House رو. Which day marked the end of the First World War. اینم حفظ کنید. چه روزی روز آخر جنگ جهانی اول هست؟ 11 نوامبر 1918. حالا 11 نوامبرش مهمه به خاطر اینکه Remembrance Day هست. 11 نوامبر 1918. In what year did the name Canada begin appearing on the maps? The early 1900s. نه 1550. فکر می‌کنم این تست تکراری باشه، اشکال نداره، تقویت میشه در شما. در دهه 1550 اولین بار اسم کانادا روی نقشه آمد. When was the D-Day? D-Day چه روزی بود؟ 6 ژوئن 1944. ممکنه بگن 6 ژوئن 1944 روز D-Day چه اتفاقی افتاد؟ حالا ولی تاریخش رو حفظ کنید بد نیست. 1944. Who was the first French Canadian Prime Minister since Confederation? اینم مهمه. اولین نخست وزیر فرانسوی کانادایی سر ویلفرد لوریه. مخصوصا اونایی که از کبک و یا جاهای این فرانسه زبان میخوان امتحان بدن، اینجور اسامی مهمه براشون، ممکنه که این جزء اسامی بیاد. Which Canadian province became the first one to allow women to vote? اولین در واقع استانی که به خانم‌ها اجازه رأی داد چی بود؟ The province of Manitoba. منیتوبا بود که اجازه داد خانم‌ها حق رأی داشته باشن. What nickname was given to the 3,000 nurses who served in the Royal Army? The Bluebirds. این هم باز فکر می‌کنم تکراری بود. After the British Parliament abolished the buying and selling of slaves, thousands of slaves escaped from America and subsequently found a new home in Canada. What is the name of the anti-slavery network that helped these slaves escape the United States? بعد از اینکه پارلمان بریتانیا خرید و فروش برده رو منع کرد، هزاران نفر از این برده ها از آمریکا فرار کردن و یک جایی رو در کانادا برای خودشون انتخاب کردن که در اونجا سکنا بگزینند. و این نتورکی که اونها، نتورک در واقع ضد برده‌ای که به اونها کمک کرد تا از آمریکا فرار بکنن، اسمش بود The Underground Railroad. اینو یادتون نره، The Underground Railroad. The following are statements about Remembrance Day. Which one is not true? کدومش درست نیست؟ Remembrance Day is a federal statutory holiday. درسته. It was first observed in 1990 throughout the British Commonwealth. درسته. The poppy is the symbol of Remembrance Day. درسته. هیچ کدوم از اینها غلط نیستن، همشون درستن. Who was the first Prime Minister of Canada? Sir Alexander John MacDonald. خب میریم ادامه کتاب با هم میخونیم و امیدوارم که موفق باشید در ادامه کتاب. اول از همه دعوتتون میکنم چند تا کلمه رو با هم یاد بگیریم که وقتی داریم کتاب رو میخونیم باهاشون آشنا بشیم. یکی consulted یعنی مشورت کردن. In jeopardy یعنی در خطر. مثلا شما danger رو ممکنه بدونید ولی hazard و jeopardy هم به معنی خطر هست. In jeopardy. Rebellion یعنی شورش. Rebel میشه شورشی. Execution یعنی اعدام. Treason یعنی خیانت. Opposed یعنی مخالفت. Headquarters یعنی مرکز فرماندهی. Unity یعنی اتحاد. خب When Canada took over the vast northwest region from the Hudson-based company in 1869, the 12,000 Métis of the Red River were not consulted. زمانی که کانادا در سال اول عنوانش از چالش در غرب. زمانی که کانادا در سال 1869 مناطق وسیع از ناحیه شمال غربی را به از شرکت هاتسون به تصرف خودش در آورد، 12,000 نفر بومی میتیس کانادا و کانادا در رود سرخ مورد یا همون رد ریور طرف مشورت قرار نگرفتند. In response, Louis Riel led an armed uprising and seized Fort Garry, the territorial capital. یعنی در پاسخ به این حرکت هم لویی ریل قیام مسلحانه‌ای رو آغاز کرد و فورت گری رو که در آن زمان پایتخت منطقه به شما میرفت به تصرف خودش در آورد.
Canada's future was in jeopardy. گفتم jeopardy یعنی در خطر، یعنی آینده کانادا در خطر بود. How could the Dominion reach from sea to sea if it could not control the interior? به این معنا که چطور میتونست گستره قلمرو کانادا از دریا تا دریا باشه وقتی نمیتونست اوضاع داخلی خودش رو کنترل بکنه. Ottawa sent soldiers to retake Fort Garry in 1870. در سال 1870 اتاوا با اعزام سرباز به منطقه فورت گری رو پس گرفت. Riel fled to the United States and Canada established a new province, Manitoba. ریل به آمریکا فرار کرد و کانادا نیز استان جدیدی تأسیس کرد به نام منیتوبا. Riel was elected to parliament but never took his seat. ریل به عنوان نماینده پارلمان انتخاب شد اما هیچگاه در کرسی نمایندگی خودش حاضر نشد. Later, as Métis and Indian rights were again threatened by westward settlement, a second rebellion in 1885 in present-day Saskatchewan led to Riel's trial and execution for high treason, a decision that was strongly opposed in Quebec. بعدها زمانی که حقوق اقوام متیس و سرخپوستان مجدداً توسط ساکنین غربی مورد تهدید قرار گرفت، قیام دومی در سال 1885 در ساسکچوان کنونی به رهبری ریل شکل گرفت که در اون ریل محاکمه و به جرم خیانت به کشور اعدام شد. تصمیمی که با اعتراض شدیدی در کبک مواجه شد. Riel is seen by many as a hero, a defender of Métis rights and the father of Manitoba. از نظر بسیاری ریل یک قهرمان بود، مدافع حقوق میتیس ها و پدر منیتوبا. After the first Métis uprising, Prime Minister MacDonald established the Northwest Mounted Police in 1873 to pacify the West and assist in negotiations with the Indians. پس از نخستین قیام میتیس، نخست وزیر مکدونالد در سال 1873 بهم سالشو درسته 1873 پلیس سواره شمال غربی رو تأسیس کرد تا منطقه غرب رو آرام بکنه. The NWMP founded Fort Calgary, Fort McLeod and other centers that today are cities and towns. خب با این NWMP یا همون در واقع پلیس به روند مذاکرات با سرخپوستان هم کمک کرد. پلیس سواره شمال غربی یا همون NWMP فورت کالگری و فورت مکلود و سایر مراکز را بنا نهاد که امروزه تبدیل به شهر شدن. Regina became its headquarters. منطقه رجینا هم به عنوان مرکز فرماندهی انتخاب شد. Today, the Royal Canadian Mounted Police, or the Mounties, are the national police force and one of the Canada's best-known symbols. امروزه پلیس سواره سلطنتی کانادا یا همون RCMP نیروهای پلیس ملی کانادا هست و یکی از سمبول‌های خوشنام کانادا به شمار میره. Some of the Canada's most colorful heroes, such as Major General Sir Sam Steele, came from the ranks of the Mounties. برخی از قهرمانان سرشناس کانادا از جمله سر سام استیل جزو همین نیروهای پلیس کانادا بود. British Columbia, a railway from sea to sea, خط راه آهنی از دریا تا دریا. British Columbia joined Canada in 1871 after Ottawa promised to build a railway to the west coast. در سال 1871 پس از آنکه اتاوا وعده ساخت خط آهن به سواحل غربی را داد، بریتیش کلمبیا هم به کانادا پیوست. On November 7th, 1885, a powerful symbol of unity was completed when Donald Smith, Lord Strathcona, the Scottish-born director of the Canadian Pacific Railway, drove the last spike. در 7 نوامبر 1885 وقتی دونالد اسمیت در واقع اسمشون هست لورد استراتکونا دومین مدیر اسکاتلندی تبار راه آهن پاسیفیک کانادا آخرین میخ رو کوبید و سمبل پرقدرت وحدت شد. The project was financed by British and American investors and built by both European and Chinese labor. بودجه این پروژه از محل سرمایه‌داران آمریکایی و بریتانیایی تامین شد و اجرای اون بر عهده کارگران چینی و اروپایی بود. خب
قبل از اینکه به ادامه کتاب بپردازیم چند تا اصطلاح یاد میگیریم یا چند تا کلمه رو با هم یاد میگیریم. subject to یعنی مشموله، fulfill یعنی برآوردن، boom شاید خیلی شنیده باشین یعنی شکوفایی، thriving یعنی رونق یافتن، declare اعلام کردن. میگن شما قبل از که به کانادا بیاین باید پولی که به همراه دارین رو declare کنین، یعنی باید اعلامش کنین. triumph یعنی پیروزی، captured دستگیر شده، reputation یعنی وجهه. خب afterwards, the Chinese were subject to discrimination, including the head tax, a race-based entry fee. پس از تکمیل پروژه، چینی‌ها با تبعیض مواجه شدند و از اونها مالیات سرانه گرفته شد. یعنی مربوط به مجبور به پرداخت مالیات سرانه برای ورود به کانادا شدن به خاطر نژاد چینی بودن. The government of Canada apologized in 2006 for this discriminatory policy. دولت کانادا در سال 2006 به خاطر این خط و مشی تبعیض‌گرایانه عذرخواهی کرد. After many years of heroic work, the CPR's ribbons of steel fulfilled a national dream. پس از سالها تلاش قهرمانانه، روبان‌های آهنی CPR تونستن رؤیای ملی رو به حقیقت بپیوندن. Moving westward, حرکت به سمت غرب. Canada's economy grew and became more industrialized during the economic boom of 1890s and early 1900s. اقتصاد کانادا رشد کرد و دوران شکوفایی اقتصاد 1890 و اوایل 1900 صنعتی تر شد و در این دوران شکوفایی 1 million British and 1 million Americans immigrated to Canada at this time. در همین زمان 1 میلیون بریتانیایی و 1 میلیون آمریکایی به کانادا مهاجرت کردند. Sir Wilfrid Laurier became the first French-Canadian Prime Minister since Confederation and encouraged immigration to the West. سر ویلفرد لوریه از زمان کنفدراسیون اولین نخست وزیر فرانسوی کانادایی شد و همه را به مهاجرت به غرب تشویق کرد. His portrait is on the $5 bill. عکس ایشون روی اسکناس $5 هست. The railway made it possible for immigrants, including 170,000 Ukrainians, 105,000 Poles, and tens of thousands from Germany, France, Norway, and Sweden to settle in the West before 1914 and develop a thriving agricultural sector. راه آهن این امکان رو برای مهاجران از جمله در واقع 170,000 اوکراینی، 115,000 پولز لهستانی و 10,000 مهاجر آلمانی، فرانسوی، نروژی، سوئدی رو فراهم کرد تا پیش از 1914 در غرب ساکن بشن و بخش کشاورزی شکوفایی رو در این منطقه ایجاد کنن. خب جنگ جهانی اول The First World War. Most Canadians were proud to be part of the British Empire. بسیار از کانادایی‌ها به اینکه بخشی از امپراتوری بریتانیا بودند افتخار می‌کردند. Over 7,000 volunteered to fight in the South African War 1899 to 1902, popularly known as the Boer War, and over 260 died. بیش از 7,000 داوطلب شدند در جنگ آفریقای جنوبی که بین سالهای 1899 و تا 1902 بود، موسوم به بور وار، بجنگن و بیش از 260 نفر جان خودشون رو از دست دادن. خب In 1900, Canadians took part in the battles of Paradisberg, Horse Mountain, and Lillefontaine, victories that strengthened national pride in Canada. در سال 1900 در کانادایی ها در جنگ پاردربرگ یا هورس ماونتن و لیل فونتین شرکت کردند، پیروزی هایی که غرور ملی را در کانادا تقویت کرد. When Germany attacked Belgium and France in 1914 and Britain declared war, Ottawa formed the Canadian Expeditionary Force, later the Canadian Corps, and more than 600,000 Canadians served in the war, most of them volunteers out of a total population of 8 million. در سال 1914 زمانی که آلمان به بلژیک، فرانسه حمله کرد و بریتانیا اعلام جنگ داد، اتاوا نیروی کاوشگر کانادا را تشکیل داد که بعدها به سپاه کانادا تبدیل شد و بیش از 600,000 نفر در جنگ شرکت کردند که این تعداد از 8 میلیون جمعیت کل کانادا بود.
On the battlefield, the Canadians proved to be tough, innovative soldiers, and Canada shared in the tragedy and triumph of the Western Front. در میدان جنگ سربازان کانادایی ثابت کردند که سرسخت و پیشقدم هستند. کانادا سهم بزرگی در تراژدی و پیروزی جبهه غربی ایفا کرد. The Canadian Corps captured the Vimy Ridge in April 1917 with 10,000 killed or wounded, securing the Canadians' reputation for valor as the shock troops of the British Empire. در آوریل 1917 نیروهای کانادا متوسل شدن به 10,000 کشته با متحمل شدن 10,000 کشته و زخمی موفق شدن ویمی ریج رو تصرف کنن و به عنوان نیروهای ضربتی امپراتوری بریتانیا شهرت خوبی به دست بیارن. One Canadian officer said it was Canada from the Atlantic to the Pacific on parade. In those few minutes, I witnessed the birth of a nation. April 9 is celebrated as Vimy Day. یک افسر کانادایی گفت زمین‌های آتلانتیک تا پاسیفیک زیر چکمه‌های کانادایی‌ها بود. در آن چند دقیقه من شاهد تولد ملتی بودم. 9 آوریل به عنوان روز ویمی دی جشن گرفته میشه. این 9 آوریل رو فراموش نکنید. تاریخ مهمی هست. خب دوباره برای اینکه قبل از اینکه ادامه بدیم چند تا کلمه با هم کار کنیم. Intern یعنی به اسیری گرفتن. Imperial امپراتوری. Grant اعطا کردن. Observe رعایت کردن. Evolved into رشد تدریجی کردن. Prosperity موفقیت. Wiped out از بین رفته یا از بین wipe out یعنی از بین رفتن. Flee یعنی فرار کردن. Regrettably, from 1914 to 1912, Ottawa interned over 8,000 former Austro-Hungarian subjects, mainly Ukrainian men, as enemy aliens in 24 labor camps across Canada, even though Britain advised against the policy. متأسفانه در بین سال 1920 تا 1914 تا 1920 اتاوا 8,000 تبعه اتریشی مجاری که اکثرا مردان اوکراینی بودن رو به عنوان خارجی دشمن در اردوگاه کار اجباری سراسر کانادا حبس کرد. البته علیرغم اون که بریتانیا به کانادا توصیه کرده بود که این کارو نکنه. In 1918, under the command of General Sir Arthur Currie, Canada's greatest soldier, the Canadian Corps advanced alongside the French and British Empire troops in the last 100 days. در سال 1918 ارتش کانادا تحت فرماندهی ژنرال سر آرتور کاری بزرگترین سرباز کانادا طی 100 روز آخر در کنار نیروهای فرانسوی و بریتانیایی پیشروی بسیار زیادی کردند. Okay. These included the victorious Battle of Amiens on August 8, 1918, which Germans called the Black Day of the German Army, followed by Arras, Canal du Nord, Cambrai, and Mons. With Germany and Austria's surrender, the war ended in the armistice on November 11, 1918. خب پس از آن که در میان پیروزی هایی که کانادا در اون شرکت داشته به جنگ آمیز در واقع ایمینز در 8 آگوست 1918 میتوان اشاره کرد که آلمان ها آن را روز سیاه ارتش آلمان نامیدند و پس از آن جنگ آراس در کانال شمال، کامبران و مونز با تسلیم شدن آلمان و اتریش در 11 نوامبر 1918 جنگ تمام شد. خب در مجموع in total 60,000 Canadians were killed and 170,000 wounded. در مجموع 60,000 کانادایی کشته شدند و 170,000 زخمی بر جای گذاشت. The war strengthened both national and imperial pride, particularly in English Canada. این جنگ به خصوص در بخش انگلیسی زبان کانادا موجب تقویت غرور ملی و سلطنتی شد. At the time of Confederation, the vote was limited to property-owning adult white males. در زمان کنفدراسیون حق رأی تنها مختص مردان سفیدپوست بالغی بود که صاحب ملک بودند. This was common in most democratic countries at the time. که این حق در میان کشورهای دموکراتیک در آن زمان مرسوم بود. The effort by women to achieve the right to vote is known as the women's suffrage movement. یعنی تلاش زنان برای به دست آوردن حق رأی جنبش سافرج نامیده میشه. این جنبش سافرج رو حتما یادتون نره. Its founder in Canada was Dr. Emily Stove, the first Canadian woman to practice medicine in Canada.
بنیانگذار این جنبش در کانادا دکتر امیلی ستو نخستین پزشک زن در کانادا بود و in 1916 Manitoba became the first province to grant voting rights to women. در سال 1916 منیتوبا اولین استانی بود که به زنان حق رأی داد. در سال in 1917, thanks to the leadership of women such as Dr. Stove and other suffragettes, the federal government of Sir Robert Borden gave women the right to vote in federal elections. First to nurses at the battlefront, then to women who were related to men in active wartime service. در سال 1917 به لطف رهبری زنانی چون دکتر استوو و سایر فعالان جنبش دادن حق رأی به زنان، دولت فدرال سر روبرت بوردن به زنان حق رأی در انتخابات فدرال رو داد. ابتدا به پرستارانی که در خط مقدم بودند و سپس به مردانی که در خدمت به زنانی که با مردانی که در خدمت در جنگ بودند وابسته بودند، مثلا همسرشون بودن یا خواهر یا برادرشون بودن. In 1918, most Canadian female citizens aged 21 and over were granted the right to vote in federal elections. در سال 1918 به اکثر شهروندان کانادایی 21 سال به بالا حق رأی در انتخابات فدرال داده شد. In 1921, Agnes MacPhail, a farmer and teacher, became the first woman MP. در سال 1921 اگنس مکفیل کشاورز و معلم اولین عضو زن پارلمان شد. Due to the work of Therese Casgrain and others, Quebec granted women the vote in 1940. به لطف فعالیت‌های ترس کاسگرین و سایرین کبک هم در سال 1940 به زنان حق رأی داد. Canadians remember the sacrifices of our veterans and brave fallen in all wars up to the present day in which Canadians took part each year on November 11th, Remembrance Day. این Remembrance Day رو حفظ کنید. کانادایی‌ها ایثار کهنه سربازان و سربازان کشته شده در تمامی جنگ‌هایی که تاکنون کانادا در آن شرکت داشته است رو هر سال در تاریخ 11 نوامبر در مراسم یادبودی به نام روز یادبود برگزار می‌کنند. Canadians wear the red poppy and observe a moment of silence at the 11th hour of the 11th day of the 11th month to honor the sacrifices of over 1 million brave men and women who have served, and the 110,000 who have given their lives. کانادایی هایی که در این روز گل خشخاش قرمز به سینه میزنن و در ساعت 11 روز 11 ماه 11 1 دقیقه سکوت میکنن تا به ایثار میلیون ها زن و مردی که در کشور خدمت کردند و 110,000 نفری که جان خود را در این راه از دست دادن ادای احترام کنند. Canadian medical officer Lieutenant Colonel John McCrae composed the poem in Flanders Fields in 1915. It is often recited on Remembrance Day. در سال 1915 کلونل جاک مکری شعری با نام دشت‌های فلندرز سرود که معمولاً در روز یادبود خوانده می‌شود. خب این قسمت وسط در واقع کانادا's هیستوری بود و در بخش بعدی ما به قسمت پایانی کانادا's هیستوری میرسیم تا در ویدیو ششم در واقع شما کانادا's هیستوری رو تموم بکنید. با ما همراه باشید.